سلام بلقیس خانم، خوبین؟ حالتون خوبه؟ سلامتی؟ حال شما خوبه؟ هست نباش دیگه به من گفتیم بیاین پیش ما. اومدم خدیجه و به نام تماس گرفتم، گفتم که بلقیس گفتن که بیان اینجا، خیلی هم خوشحال شدن، گفتن یه 5 دقیقه دیگه میرسن. حالا من زودتر اومدم. این دختر برادرتونه همینه؟ ها دختر برادرم. این فاطمه خانم درسته؟ فاطمه برادرم خندیره. کدوم پتش؟ نرسه کار اصلا نیام مال. این بچه شنخ دوی ناره. من همین تیشونوی زفت کنم. قرار بود بری گفتی یه خونه گفتی اجاره کنی تنهایی بری زندگی کنی، چی شد؟ خرابه. من هم بیرون نمیدونم، من نمیدونم چیکار باید برم. نه خونه رو دیدین؟ چون من نه خونه لا ندیدیم. گفتم برم ببینم. هم اذیتن. خود من اذیتم. دو تا پسر بزرگه داره. یا خونش خرابه. یه چای دم کن که الان زودتر میان بچه دخترم به نام خدیجه. گفتم بیان اینجا. آره اتفاقا بهشون گفتم، خیلی هم خوشحال شدم که خودشون میخواستن بیان. یکم از سام میترسیدم بلقیس خانم. منو سام نمیاد اینجا؟ نه نه سام اینجا نی اصلا. خیلی من حقیقتا اومده یه حرفای زده به بهنام خدیجه، اصلا نمیشه بهش اعتماد کنیم، نمیدونیم چیکار کنیم اصلا. نه سام چون اون زنگ زد من اون زندونم یه نه جا واسه خیلی من یه برای برادرم برده مثلا من دیگه خبرت ندارم نمیدونم. خونش خرابه. آره دیدمش. خرابش کنه. من همینجا اذیت هم. دو تا بچه بزرگ داره. تا دخترش مدرسه یه جمع شیفت زور بود اومد. خیلی درنگ نداره. من خیلی وقتی پیشش نرفتم. یه چند وقت سام میاد اونجا باعث میشد که با احمد دعوا کنه، با بهنام تنش کم، با برای بچه خدیجه هم خیلی بد بود. خدیجه خیلی ناراحت گفت شاید که چرا بلقیس سامو آزاد کرده. خب من به خاطر همین به خاطر سام نمیدونم پیشش. خود من براش ناراحتم. زن زندگی این خوب نیست که بیا پیش خودم. حالا شما بفرمایید بشینید. بشین. یه پتوی انجا و تو پنکه میرو بخواه بو جلنجا همینه بیا برو پشتی او بی پشت چند آقای
فاطمه خانم شما چند سالتونه؟ من 12 سالم. مدرسه میری؟ آره. کلاس چندمی؟ 5. خوبه. اما یک رو کنم. ببشر لا بفرما خودت باش شما بشین الان خدیجه و بنام میرسن. بفرما بتایی بخور خیلی ممنون باش. زندگی خیلی سخته. خدیجه واقعا خیلی دلش میخواست که شما پیش زندگی کنی یا پیش شما زندگی کنه، اما واقعیتش خیلی ناراحت شده از اینکه شما بدون هماهنگی رفتین سام رو آزاد کردین. بیشتر به خاطر این کم ناراحت بودن، اما من باش صحبت کردم که زیاد نباید به این موضوع اهمیت بده. بالاخره پدرشونه سام هم اینطوری. سام مریض بود، گفت من مریضم. دست دارم زنگ زد من گفت من کار به کارشونه دارم، فقط فاطمه خانم چای ببر بشین. الان شغل برادرتون چی بود بلقیس خانم؟ کارگر. کارگره تا بچه داره تاش مدرسه. فاطمه رو اون مخد دارم. سلام. خوبی؟ سلامتی؟ فاطمه خیلی فاطمه نه؟ یه ما آقای فاطمه زنگزه گیدن ته برقیس شام بینده ما هم با خیلی صحبت کنم. خیلی خوش میده. قربونت سلام بر. ممنون. دست رفتی؟ نه. بخشی. تیکنی بهتری خدزن؟ دکتری برکس خوبی؟ قربونت سلامت. تو تیکنی خوبی بهتری؟ ما خیلی منتظر بریم. هی بلقیس عمری ها سر بزنیم. خب من نترسم بیام همین بچه‌لم مدرسه بیرم. میخوام حالا بوشونه پیش کمی خشو بیرن بوشو تشو بی نه بوشو خنیره نه بوش نماره کارجری نماره خیلی وقت هم نماره اگه بخوام میدورد تلی وقت اولو نکره ما گفتیم که نیا حق داشتیم ما دونستیم که شاید سنه نه خواهد خیلی گو برقیس قول داد که بیا همین نومه من چند وقت هم مریض بیام بچه که مدرسه هرچه بیدی مریضم صبحی بیام صبحی گی نو تی دوی درام چه بی؟ چه بدون تربی داره
دارویی داد، قرصی داد. قرص دارو اندام ها خیلی تو چی خوبی؟ چطور ناراحتی؟ هم ناراحت هم خوشحاله. خدای ما خود دیده بعد همه مدت خیلی با صدا رو بیده اینش خدایا شوید ولی طرف خود سام هر رویا همون رو اذیتی کنه دوباره سام تاتی دار خود تاش دار ما خود بیشتر من سیمی که تو با سام صحبت بکنی بیا قصد هر طوری بود سام عرفت کوشی کنه این طرف هر این موقع خود فارنت دو هم رفت کنه با بریم اسفانش دوتر خینم برای دو گفت اصلا نه استرسی نه ترسی نه خطری هیچ نه باقو از این طرف هم مطمئنم سهام عمدیه یا دوباره شاید بخوای حرف راسته گوش بده پسانیو و می حامله علامه با تصدیق دو بیو سهام سنم چی خواهیم باید از چی خواهم اصلا نزدیک یک ماه متراسته نیمه مثلا میخوام برم تش آنون دوباره شاید سهام وش دوباره هبره تش بیا خبرش داشته بود صاحب ورم من مثلا به صورتون من اگه طلاق برم و نوتیش کنن نوری و تیجی دوتا تربیت کنی و حالا تایت داره حالا در ما الان برای واسه ما که بیت آوریم شهر خمسی توی یه هونه اجاره کنم خب بیا ما گل تو ده ما قول درونی که هستم ماشین طول نیستم اون پیل زمین که فراتی پیلمونه بده اجاره چیزی قول که نه قابل انجاره دوشنبه خواست خیزنه به زور بره شما تو دارم که بقا داره من گفتم با آیت امرو مانه بودی ازاره تو من به دست سیده بکاره اگه مپیل نارمون میشه باختون و ایما ای خریج اصلا بیت همه مونیدی زمین مونه از اون طرف آیت راستگی پیل زمین مونه برون و تاخمو بره حالا بخوام همه بینی شاید زندگی تنو حالا تو بیره ساختمون بیره یارون تیخمو گان زندگی کنی تا معنی لشتیم بیا الان ایرت نجران خیلی انها راتو همه ناراتم خواهم والا بگم چای زندگی چمون یه طرف دلانسی به تیلی سوسه خواستم چش بیش ای کارو بکنه بلغست خموس باش حرف نزدی بس اصلا والا دوم میره برا فقط دوم رو آرام چه گوش داد خلاص حتما هم همه آواره مو کرده خوش همی در معلوم نی کوی را کوریا حالا من خواستم زنگش نیزنم سنونی کوره نه اصلا کوره را یا خوش هنگو گستم بلغست کارم نارم زابوشی من نیده اما ده کارش نارم وقتی من بیسته درگ برونه جهود برم بدنی قامت کار نارم خودم متکاری باش دارم یا اگه خیلی زدی بیا و مال تا دوباره مثلا به بوبونه بیا و مال مال نیت همش اعتماد کنی دوباره بی هم رو دوباره همون زر همون شکاسته اومد دوباره مثلا فراسته دوباره بیا با خرید زر کنه من فقط سیبت میخوام سیبت ها دوم بس از این 2 سالی تنو در و دری جدیو تنو اوتنو ایتنو حالا ده یقانه خواست یه روز زندگیشو خراب کنی؟ دوشم اون مورو با احمد زرد دوستا سیلی احمد رزی احمد دیگه بری که به نام خرید زنن دونین ده شاید ایسن منه جملی به احمد الان خرچه و مگه سیست مثلا پیرت نکردیست منجی نکردیست تا سامان رزی الان خر احمد دوباره خرچه ده رفت ستا آنها جفتر بسی کده جفتر اصلا دماغیم بی همین تیده خود با صحبت بکنیم هم خیلی خشم والا مشترایت نرفتم چه بیام یه بلا خصوصا انسان تقریبا چه چی تنه چه سم خب مریض بیام ایک جوارن هم همین مدرسه نونی قضای گوش و خانه علمی خوبه بعضی هیچی هم بسیم یعنی خوبه روستایی میرو خیلی که هواش خوبی ها هواش خوبه خودش ساختمون چون خرابه اگه خیلی تمام نمیشه در روستایی هم میسیم همه بلد سرد تا عوضش نه خوبه است نه کار خیلی که توی تو عوضش کن ای باشه نه پاش بده خود بشین قدر بشین تا آمین خیلی در بشین بشین رو بشین تو تمام بشین خیلی بشین
از جواب که تشخص زندگی میتونو از اینه موردیسیمو از فیلم می چی بیام تیکه باز وقتی دایی بخورم خون بینی نفر نوید بسیار ایرو اصلا دویناره گنا داره روشو خم با مال میان چه خون من اصلا من خود زندگی کردم وقتی که زندگی تیم بیره منم بله استراحت کن خدا ورم میری نه با ماشین میگه برو استراحت کن همون ماشین هم دلیه ویلش چه بی بسر داره ارگانه برو بشی بشی بینام تیکنه کار ایستنه بینام من تازه دنبال کاری کرده اصلا من نونوشا والا وقت زنده تو زندگی کنی نه ایمان خب نه درآمدی نه هیچی ایمان تو نوامی آقای اپراتوره همه چی خوشه دستش در نکنه هم شاید زندگی همه داشته مصاب اردو داریم؟ خب را باشیم نوستا سخت بوده نگه نه خیلی دستش من نومه بگه کنم کنه نومه بگه مثلا الان میگه خورده ایده مثلا یا زنگ دیده یا گفتم توری شرایط رو میتونم بیام فراسختشه فراسخت تشبه شده تا آرام در زندگی کنه به نام بیکار پیدا سیتر دی وسیله چه وردی تا بینم بیا بینم یه باغ همین این گل سبز داره
درشم این همسایه پبوت چقدر داشت بشی بگذار یعنی یک گینی داشت یک گینی این بسیل نلش نش این بسیل همسایه این فاطمه خمون بیشتر حتی عوشو گیری محلی نه تا دو بسینده بیارده بخستی خود با خیلی زهر دازم هفتشون گوش میگرستی یه بشی که زور و یه تیم مزه اصلا محلی نمورو بیاش بگی باید سکنت سنکنت سنی بچه دوری اینا چون من پرسیم راستی من دفعه خود نیست دیگه سن ساعتی همین سیستم اول سختشونه نه بشیده نمیشه نه برش بیا بشید چی غیرزن میشه کوی نخمه کوه من هم کل هلا نه اصلا کارش نارم بشه من زور و یه تیم مزه محلی نه اصلا مرة مثلا البته اول سخته همین دست ما اولی خورده اطلاعات خورد والا خدا شرایطش کنه چه کن بیان میته خون تا این دست ما احمد هم اصلا نمیدونم زیادی دست ایسی جای خورده خیلی فهمم استرس در وارد و بوی خورده خدا ناراحت نکن من خیلی به تو اتفاقا قبل چه باردار بود خیلی استرس داشتم مثلا یه طوری و وقتی یه چیز داره چه اصلا خیلی ترس داشتم ولی الان بهترم چطوری دارم برای داشتی آزمایش لمس کردی؟ آزمایشت همین سامو گو بالخص آزمایش و میگو بوده اومد تایید شده و آزمایش اصلی نوید سیماسه شوی آزمایش اصلی نیست ما هم از اون خیلی هزینه شیاد خود دختانی هزینه چردیم چه آزمایش کنه ایسو باید برن آزمایش کنه برم مجبوری خب نپیش بود به دست من آم که خواندم سکار خب بینا این سامی وسیله دستشو شدم من وسیله دستشو شده ما فقط جشتم فقط همین آزمایش به هر طور رو بیده اونش چه زاد شده خیلی زده نمیره از خب کامرم تی اری ماشین شده سنو شوز خسیم بریم برای خودی هم بسونیم با خون بریم باش همیشه تمام برام پسند دیگه آماده نت باش خودی بیشتر این روز ماشي علی رفیق شه بخوام بدوش بره قطعه دست رو بسته بیتیمو خلا نه دست در نکنه باید برم او رو هم خیلی کار داره زندگی طرف بنامم خشتینای خوب اولش از روزی چه فیلم برداری کنه جایو یه دفعه تازه ما تو خواه پرتی خوری بیری بینا خاطر بیانی رو الان آره چند خدا رو شو بهتر رو بیره حالا خود چه با سام حرف میزنی پس هم دیگه دورمه دیگه مثلا زلیش این مکنام چی سامت بودی زنه؟ در ترجمانی اگه چی زن بگو ایما بیام جای آسایش داشته بود تا همین ایمان کارمون نداشته بود الان تیمی پسندونه لور هنر میاد امو احمد به دست شاچی انده تا جون بسی بود دنیاش خوسی با اساگیری بیچم احمد به نام حتی بکشه خیلی سخته باید در شو کنیم هم بگم مقصر نیستم و این حرفه اون روز اومدی خواست منه بوده من نرفتم اتفاقا احمد باره انو و زور و این و میالا بتر سخت و بی حتی نمیام بلا ما از هر زهر خدا تا تو داره اگر بوده ایده در رسا زنده شوتاش دوری بگه اصلا به اون زنده ما دخالت مکن
حالا خواستم یه سوالی بهت پرسم اصلا ما حال ندارم انگاری برامون بی‌حسه حالم در جان خیلی اصلا نون بخاطر همین فلاج خونه تاوینی خاطر حامله‌ای بود شدم آزمایش تهم بره تامین قرار بی دکتر دو اگر دیدی حال بعدی بیتنو بره اسلام کاری من برای اسلام نوبتی برم تجربه خود من اول میگه مشکلی نبود نه هیچی اگر بخوایم آزمایش من نریم من آزمایش میده نریم هر آزمایش هم میده هر چی نشون داره مون نشون میده میخوام مرخصی مشکل برم همون تیزن بخاطر زندگی خراب نکن حالا اینطوری همه بتیل جو تام بود هیچ زفت کن سامان تا این هم بد نیسته فقط بخاطر نون فراست چیز نشه مهم بتیل راحت هم یه چی نمیتونیم تشویق بعد این سامی ور بزنه بگوی دوره چه نام سنه گوشنی جره نام یه سوال نداشتم یا اصلا مشکلی است ها با خانواده فراست سیدی با خانواده برام سیدی اسانسی میگو نه قبل نمیدونم بابا و بینا یه زمینی که اون داشتن اصلا تیم هم وقت نگیرم اصلا این ودرو هم بگی چون بینه نشناسم قشنگ همش هم میشناسه سیم اصلا نگو هر چیز زریانی داشتن سیم وقت نگیرم تاسه چه داری مثلا خواستگاری و زریان اتنوابی توی برنامه شه همون خلانه رو باش بکنم سه گوشی هم نیجره که اصلا گوشی جره حالا فراستش باش هم دستی کنی فراست خوش نیگر کران کنه خوش نیگر کران تو زندگی کنه اصلا چند وقتی که ما اودنیم حتی یک بار نبودی زنگ بزنی و بهنام بگه اصلا حالت طوره بگم دست زندگی کنی درسته بهنام خبرش که آمد ولی